درود دوست گلم، به کانال بومبک خوش اومدی. اگر دوست داری با پارچه کارهای آسون و زیبا بدوزی و کسب درآمد کنی، کانال ما رو سابسکرایب کن. در ادامه تعداد و اندازه پارچه‌های مورد نیاز برای دوخت این کیف کاربردی فسقلی رو میتونید ببینید. مطابق فیلم پارچه اصلی به رو، دندانه زیپ روبروی پارچه اصلی و پارچه آستر رو روبروی پارچه اصلی قرار میدیم و محل اتصال دو پارچه به زیپ رو دوخت میزنیم. پارچه اصلی رو به رو بر میگردونیم و محل اتصال به زیپ رو دوخت نیش میزنیم. پارچه اصلی رو روبروی پارچه اصلی و پارچه آستر رو روبروی پارچه آستر قرار میدیم و محل اتصال پارچه ها به زیپ رو دوخت میزنیم. پارچه اصلی رو به رو میکنیم و محل اتصال به زیپ رو دوخت نیش میزنیم. زیپ رو تا نیمه باز میکنیم. مطابق فیلم پارچه آستر روبروی پارچه آستر و پارچه اصلی روبروی اصلی و قسمت اتصال پارچه ها به زیپ رو روبروی هم قرار میدیم و گیره میزنیم. قسمت هایی که تو فیلم نشون دادم رو به جز چند سانت از آستر برای برگردوندن کار دوخت میزنیم. 4 گوشه و قسمت های اضافی زیپ رو با قیچی سبک میکنیم. کار رو از قسمت دوخته نشده آستر به رو میکنیم. درز دوخته نشده آستر رو دوخت میزنیم. آستر رو داخل کار قرار میدیم. کیف فسقلی ما آماده شد. از قسمت بالای ویدیو آموزش دوخت کیف فانتزی رو میتونید ببینید.